امشب در 24 ایران گفته پاسخش به اسرائیل قطعی و قاطع. همزمان مقامات اسرائیلی با هشدار به تهران میگن هیچ نقطه و تأسیساتی در ایران در امان نیست. ادامه واکنش‌ها به حرکت اعتراضی دختر دانشجوی ایرانی. شیرین عبادی میگه بیمار انگاری معترضان روش دیرینه حکومت، کنشگران از سانسور بدن دختر معترض در رسانه‌های فارسی زبان انتقاد دارند. و کمتر از 24 ساعت مانده به روز انتخابات و تمرکز هریس و ترامپ بر ایالت‌های کلیدی. واشنگتن با تمهیدات امنیتی شدید آماده نارامی‌های احتمالی میشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر دفاع اسرائیل در بازدید از نیروهای نظامی مستقر در کرانه باختری هشدار داده ایران در حال سرازیر کردن پول و اسلحه به این منطقه است. یوآف گالانت گفته جمهوری اسلامی به دنبال راههای جدیدی برای فشار بر اسرائیل. آقای گالانت گفته تهران تلاش میکنه افرادی رو برای آموزش نیروها در کرانه باختری به گفته او فعال کنه. در همین حال بنی گانتز رئیس حزب اتحاد ملی اسرائیل هشدار داده هیچ نقطه‌ای در ایران در امان نیست و پیش بینی کرده ادامه حملات ایران به فروپاشی اقتصادی و شورش عمومی علیه حکومت منجر بشه. همکارم سمیرا قرایی در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. سمیرا، کمتر از 24 ساعت مانده به انتخابات ریاست جمهوری آمریکا، ولی همچنان همه نگرانی‌ها در مورد احتمال پاسخ ایران هست به آخرین حمله اسرائیل و اگر ادبیات دو طرف رو معیار قرار بدیم به نظر میرسه که این اتفاق قرار هست که بیفته. همینطوره فرداد، بر اساس اون چیزی که روزنامه وال استریت ژورنال داره گزارش میده، جمهوری اسلامی قصد داره تا بین انتخابات ریاست جمهوری که فردا قرار هست که اینجا برگزار بشه و مراسم روز تحلیف که در انتهای ژانویه هست، 20 ژانویه، در این بازه زمانی دست به حمله بزنه. این در حالیه که پیشتر بر اساس گزارش‌های دیگری ما شنیده بودیم که جمهوری اسلامی قصد داره تا قبل از انتخابات آمریکا این حمله رو انجام بده. الان وال استریت ژورنال این آخرین و تازه ترین گزارشی هست که داریم از اون چیزی که جمهوری اسلامی در سر داره. رفته با مقام‌هایی از جمهوری اسلامی، مقام‌هایی از مصر، از عمان و بحرین صحبت کرده و بر اساس چیزی که این گزارش میگه جمهوری اسلامی قصد داره تا یک حمله قوی‌تر و پیچیده‌تر رو انجام بده. مقام‌های ایرانی به وال استریت ژورنال گفتند که ارتش هم داخل خواهد بود به خاطر اینکه 4 نفر از کشته شدگان حمله اسرائیل ارتشی بودند. این حمله تنها از سوی سپاه پاسداران انجام نخواهد شد، ارتش هم با اونها خواهد بود. سلاح‌هایی که به کار خواهند برد محدود نخواهد ماند به آنچه که در حمله اول و دوم استفاده کردند. حمله اول که پیچیدگیش در این بود که چندین و چند سلاح بود، یعنی هم پهپاد بود، هم موشک کروز بود، هم موشک بالیستیک بود. در حمله دوم ما صرفا شاهد موشک بالیستیک بودیم از 4 نوع، اون چیزی که جمهوری اسلامی مدعی هست عماد، قدر، خیبرشکن و فتاح موشک‌هایی بودن که جمهوری اسلامی به کار برده. حالا در این گزارش وال استریت ژورنال این مقام‌های جمهوری اسلامی میگن که از اینها فراتر هم استفاده خواهیم کرد. کلاهکی که میذاریم روی موشک بالیستیکمون، این کلاهک سنگین‌تر خواهد بود که بتونه خسارات بیشتری به بار بیاره، مواد منفجره سنگین‌تری رو حمل خواهد کرد. اینها چیزهایی است که جمهوری اسلامی الان داره ادعا میکنه و اینکه ممکنه حتی از خاک عراق استفاده بکنند، از گروه‌های شبه نظامی بخوان استفاده بکنن مثل هشت شعبی، نوجبا و غیره که بخوان اسرائیل رو بهش حمله بکنن. ولی چیزی که فرداد واضح هست اینه که ما روز جمعه هم راجع به این صحبت کردیم. روز جمعه فرمانده کل سپاه، جانشین کل سپاه، هم سلامی هم فدوی راجع به این صحبت کرده بودن که جواب سفت و سختی خواهند داد. امروز وال استریت ژورنال داره چنین خبری میده. آقای پزشکیان صحبت کرده، میگن که جمهوری اسلامی بی پاسخ نخواهد گذاشت. پس باید ببینیم که این حمله چه زمانی انجام خواهد شد. اگه بخوایم گزارش وال استریت ژورنال بهش توجه بکنیم، میگن که تا قبل از 20 ژانویه در یک روزی بین فردا و 20 ژانویه این اتفاق خواهد افتاد. اما نکته دیگری که وجود داره در رابطه با آنچه که آقای گالانت گفته و تو در خبرها مطرح کردی، بحث کرانه باختری از سوی علی خامنه‌ای سال هاست که دنبال شده. یعنی مسلح کردن کرانه باختری یکی از خواسته های روشن و اخیر علی خامنه‌ای بود. در کنار غزه به دنبال این بودن که سلاح برسونن به کرانه باختری، مشخصا از طریق اردن. چند ماه پیش ما در خبرها داشتیم که درگیری‌های ایجاد شده بود بین ارتش اردن و قاچاقچیانی که در مرز تصمیم داشتن که سلاح‌هایی را از تونل وارد بکنن، شبیه آنچه که بین سوریه و لبنان داشت
اتفاق میافتاد و اسرائیل به اون تونل ها چه در خاک سوریه چه در خاک لبنان حمله کرد، الان اسرائیل داره توجه رو معطوف میکنه به کرانه باختری، به اینکه جمهوری اسلامی که حماس و حزب اللهش ضعیف شده الان چگونه به سراغ کرانه باختری رفته، اونجا بتونه عناصر رادیکال پیدا بکنه، اونجا بتونه تجهیزات خودش رو برسونه و بتونه از این طریق درگیری ها با اسرائیل رو ادامه بده. فرداد ممنونم از تو. سمیرا قرایی همکارم در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی با ما. همزمان در عراق آیت الله علی سیستانی از مراجع شیعیان این کشور بر ضرورت جلوگیری از مداخلات خارجی در امور عراق تاکید کرد. آقای سیستانی در دیدار با رئیس نمایندگی سازمان ملل در عراق گفته تنها دولت عراق باید کنترل سلاح رو در این کشور در دست داشته باشه. این در حالیه که اخیراً گزارش‌هایی درباره برنامه‌ریزی جمهوری اسلامی برای حمله به اسرائیل از خاک عراق منتشر شده. دامون گلریز تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه لاهه و ترسکه صادقی روزنامه‌نگار از پاریس به ما پیوستند. خانم صادقی، یک تصویری به ما بدید از فضای امروز در عراق، از مراجع شیعه گرفته تا گروه‌های مختلف، چقدر نگرانی دارند در مورد اینکه عراق تبدیل بشه به یک فضایی برای جنگ غیر مستقیم بین ایران و اسرائیل؟ بله، درود به شما. ببینید این نگرانی جدیه. با اینکه بسیاری از گروه‌های سیاسی شیعی مخالف این هستند و این باعث شده که امروز این بیانیه رو آیت الله سیستانی منتشر بکنه. اما دو نکته خیلی مهم وجود داره در رابطه با بیانیه‌ای که سیستانی منتشر کرده. بیانیه خوبی هست برای فضای سیاسی عراق. بله، تحسین میکنن، همه پیروی میکنن. همین یک ساعت بعد از اون چارچوب هماهنگی گفته بود که ما باید پیروی بکنیم. اما مسئله که وجود داره اینه که یکی اصول فقه شیعی هستش، اینکه برخی از گروه‌ها، جناح‌ها، کسانی حق این رو دارند که وقتی یک نفر رو به عنوان یک مرجع تقلید بهش رجوع میکنن، پیروی میکنند، فتواها یا بیانیه‌ها یا دستوراتی که بقیه مراجع تقلید اون رو منتشر میکنن از اونها پیروی نکنند. در نتیجه در داخل عراق ما با گروه‌های مواجه هستیم که اونها ولایت فقیه قم، جمهوری اسلامی، علی خامنه‌ای رو به عنوان مرجع خودشون، مرجع تقلید خودشون در نظر دارن. این رو در نظر نگرفته آیت الله سیستانی. این از یک طرف. از طرف دیگه مسئله دیگری که وجود داره، اگر آقای آیت الله سیستانی نگران این گروه هاست، ایشون خودشون در سال 2014 فتوا دادن که سازمان هشت الشعبی تأسیس بشه. هشت الشعبی موازی با اون فقط در عرض مدتی بعد از اون سال 2014 قانون برای اون در پارلمان تدوین و تصویب شد، تبدیل شد به یک نیروی رسمی. الان شبیه همون چیزی که در ایران اتفاق افتاده، ارتش در مقابل اونها ضعیف شده و اتفاقا همین الانی که ما با همدیگه داریم صحبت می‌کنیم، در همین پارلمان عراق یک سری از گروه‌هایی که فراکسیون اکثریت هستن دارن تلاش میکنن برای همین گروه‌های تندرویی که از جمهوری اسلامی ایران اطاعت میگیرن، پیروی میکنن، دارن تلاش میکنن که قانون بازنشستگی برای اعضای هشت الشعبی و این گروه‌ها هم تدوین و تصویب بکنن. مسئله‌ای که وجود داره اینه که آقای سیستانی خودش همون زمان یک فتوایی رو صادر نکرده بود که این گروه‌ها بعد از اتمام جنگ داعش منحل بشن، وارد ارتش بشن که این قدرت ساختار ارتش حفظ بشه. در نتیجه وضعیتی که در داخل عراق وجود داره نگران کننده هستش. بسیاری در عراق مطمئن هستند از اینکه اسرائیل پاسخ این گروه ها رو در یک مقطعی، در یک مرحله خواهد داد. اما این حالا یک بحث دیگری هست که نیازمند یک سری شرایط هستش، ولی خب نگرانی ها در عراق گسترده هستش و اینکه این گروه ها خودشون تصمیم خودشون رو گرفتن و اعلان کردن که همسو با سپاه پاسداران پاسخی که قرار جمهوری اسلامی به اسرائیل بده اونها هم پاسخ خواهند داد. آقای گلریز، برای جمهوری اسلامی چقدر فکر میکنید اینکه مبدأ حملاتش رو از داخل خاک ایران به عراق منتقل بکنه میتونه راه گریز براش در مقابل اسرائیل ایجاد کنه؟ متشکرم خانم صادقی و بینندگان عزیز. خب راه گریزی قطعا نخواهد بود، چون این بازی ها رو دیگه دنیا متوجه شده. کسی شک نداره که شبه نظامیان وابسته به جمهوری اسلامی، حتی آیت الله سیستانی، به دنبال منافع ولایت در تهران هستند و نه حتی منافع اسلام شیعه که سیستانی اون رو نمایندگی میکنه. از این جهت من فکر میکنم پیام بسیار مهمیه که آیت الله سیستانی صادر کرده، به این علت که من فکر میکنم بعضی ها در تهران مثل سال 2014 که اون موقع فتوای آیت الله سیستانی باعث این شد که شبه نظامیان نزدیک به قاسم سلیمانی و خامنه‌ای
با یک نوع اعتماد به نفس بیشتری از نگاه دینی، از نگاه مذهبی مواجه بشن در مقابله با امریکا و اسرائیل و شاید گلوانیزه کردن این حلقه مقاومتی که اسمش رو گذاشتن. ولی امروز فضا فرق میکنه. الان فقط عراق نیست، حتی از لبنان هم خبرهایی که میرسه از سیاستمداران بلند پایه فاصله گرفتن از تهرانه و این پیام به نظر من به این معنا هستش که منافع ملی عراق برای حتی سیستانی که به هر حال یک مرجع تقلید شیعه هست و شیعه مراجع تقلید کشور ندارن، ملت ندارن، بلکه امت دارن و به دنبال به اصطلاح منافع امت اسلامی هستن، هم در چارچوب عراق نمیخواد حمایت بکنه از خامنه‌ای و این پیام بسیار مهمیه. پیام مهمیه برای حکومتی که بسیار ضعیف شده، بازوهای نظامی اون در لبنان و جاهای دیگه تضعیف شده و قول داده که واکنش نشون بده به اسرائیلی که بمب هسته‌ای داره و از حمایت امریکا و نه فقط امریکا بلکه امروز از حمایت غرب و اعضای عضو ناتو هم برخوردار. خانم صادقی، حرفای کسی مثل آقای سیستانی روی زمین برای گروهایی که خب مستقیم و غیر مستقیم از تهران حمایت میشن واقعا چقدر میتونه تاثیرگذار باشه؟ در این شرایط همه گروه‌های سیاسی در عراق خب جریان‌های بسیار زیادی وجود دارن. مثلا از یک طرف خود دولت رو اگر در نظر بگیریم، دولت السودانی الان متمایل به واشنگتن هستش. واشنگتن نمیخواد که این شرایط، از یک طرف هم از طریق دولت عراق داره فشار میاره به این گروه، از طرف دیگه تلاش میکنه که اسرائیل رو نگه داره، اجازه نده که حمله به اونجا بشه. گروه‌های دیگری وجود دارن، مثلا اکثریت جریان‌های سنی به هیچ عنوان نمیخوان در کل خود جریان‌های کرد و بخش بزرگی از جریان‌های سیاسی شیعی هم در حال حاضر نمیخوان منافع خودشون به خطر بیفته. مسئله‌ای که وجود داره اینه که اونها پیروی میکنن، بیانیه منتشر کردن، همه اونها گفتن که خب بیانیه خوبیه برای شرایط سیاسی کنونی، اما خب در نهایت این رو فراموش نکنیم همین گروه ها زیر چتر سیستانی، زیر چتر مرجعیت به نوعی دارن به اجندا و به هژمونی جمهوری اسلامی ایران در عراق کمک میکنن. همین باعث شده که نگرانی هایی صورت بگیره، بیشتر بشه، در واقع این که آتش این تنش به عراق کشیده بشه. مسئله دیگری که وجود داره اینه که خود جمهوری اسلامی ایران هستش. در 2 ماه گذشته دولت عراق 2 هیئت 2 بار فرستاده به تهران، از اونها درخواست کرده که کمک بکنند که عراق وارد این درگیری ها نشه. پاسخ جمهوری اسلامی این بوده که این گروه ها که منظورش حزب الله، نجبا، کتایب امام علی، سید الشهدا، این گروه ها مستقل هستن در تصمیم گیری خودشون که آیا به برادرانشون در غزه و لبنان کمک بکنن یا نه. اما خب همه چیز در حال حاضر نه بستگی به این داره که آیت الله سیستانی چی میگه، نش دولت عراق چی میگه. در واقع یک مسئله مهم وجود داره، چقدر جمهوری اسلامی این گروه ها رو تحریک بکنه و چقدر این گروه ها بخوان حجم حملات خودشون رو افزایش بدن، از نوع پیشرفته تری از موشک استفاده بکنن که بعداً منجر به این بشه که چه آمریکا چه اسرائیل پاسخ اونها رو خصوصا در منطقه جلف الصخر بده. آقای گریز، گفتید که خیلی راه گریزی واسه جمهوری اسلامی فراهم نمیکنه استفاده از خاک عراق، ولی خب از داخل ایران هم اگر بخوان حمله بکنن اونطوری که الان ادعا میکنن حمله خواهند کرد، خب دیگه شرایط رو کامل برای اسرائیل مهیا میکنه که یک حمله واکنشی بسیار گسترده‌تر انجام بده. آیا فکر نمیکنید اگر این حمله از داخل عراق باشه دست کم میتونن ادعا بکنن که از یک کشور ثالث بوده و کار رو برای اسرائیل سخت‌تر بکنن برای واکنش نشون دادن در داخل ایران؟ فکر نمی‌کنم، چون هم اسرائیل و هم امریکا مشخصاً هشدار دادن به تهران و نیروهای نیابتی رو عملاً دیگه به عنوان عوامل جمهوری اسلامی و خامنه‌ای قلمداد میکنن و اتفاقاً ضربه پذیری جمهوری اسلامی هم در داخل ایران هست. متاسفانه باید بگم که خاک ایران با حملات کشور دیگری بعد از حمله صدام حسین به ایران مواجه میشه. ببینید جمهوری اسلامی به نظر من به این نتیجه و این جمع‌بندی رسیده که به قول خودش باید محاسبات اسرائیل رو تغییر بده، یا به قول خامنه‌ای باید تصحیح بکنه. به معنای دیگه باید چنان ضربه‌ای رو وارد بکنه که اسرائیل پاسخ بعدی رو نده. خب برای این کار عملاً راهی ندارن جز استفاده از موشک‌های با کلک‌های بیشتر 1.5 تنی
و حملاتی از طریق به چیزی که به عنوان محور مقاومت مطرح است، یعنی از چند جبهه در این حال که عراق هم یکی از اونهاست. و هدفم این هست که عمق، سطح و دامنه واکنش رو چنان بالا ببرند این بار، همونجوری که اگه خاطرتون باشه مقامات بلندپایه از جمله باقری این رو مطرح کرد، حتی به سایت ها و سایت های اقتصادی، نظامی و حتی انرژی اسرائیل هم حمله بشه، برای اینه که چیزی که به انگلیسی بهش میگن brinkmanship، به معنی دیگه بردن منازعه به لبه پرتگاه. بردن منازعه به لبه پرتگاه به این معنا هستش که اون وقت به یک آتش‌بس و به یک راه حلی از طریق امریکا بتونه نزدیک بشه. همه اینها انواع و اقسام مجهول‌هایی داره این معادله. یکیش انتخابات امریکا، نتایج انتخابات امریکاست، بعد از اون حالا هر کدوم که انتخاب بشن چه واکنشی نشون خواهند داد و واکنش اسرائیل و همچنین محور مقاومت. به نظر من جمهوری اسلامی به اون سمت داره حرکت میکنه و عراق هم یکی از اون بازیگران هست، خاک عراق. ولی در نهایت این جمع‌بندی رو دنیا بهش رسیده، منظورم از دنیا کشورهای عضو ناتو، امریکا و اسرائیل، که جمهوری اسلامی رو باید به اصطلاح خودشون سر مار رو در داخل ایران باهاش مواجه بشن، به جای اینه که بخوان بپردازن به محور مقاومت که تا حدودی هم تا اینجا انجام شده دیگه. به هر حال حماس از یک جهت و حزب الله از جهتی دیگه، هم اسرائیل و هم امریکا به این نتیجه رسیدن و به دنبال اینن که جمهوری اسلامی رو مهار بکنن و فکر می‌کنم حکومت هم راهی نداره جز مقاومت در این ارتباط و بردن فضا و منازعه به لبه پرتگاه برای رسیدن به یک توافقاتی در آینده. ممنونم از شما. دامون گلریز، تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه لایو، و همچنین ترسکی صادقی، روزنامه‌نگار از پاریس با ما. بعد از برهنه شدن دختر دانشجوی دانشگاه علوم و تحقیقات در اعتراض به برخورد ماموران حراست، طبق اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال این دانشجو بازداشت شده و فعلا خبر دقیقی از شرایطش در دست نیست. شیرین عبادی، برنده جایزه نوبل صلح، با اشاره به انتساب اختلال روانی به این دختر جوان، بیمارانگاری معترضان رو روش دیرینه حکومت برای سرکوب مخالفان خونده. خانم عبادی با اشاره به گفته او تجربه دردناک قتل بهنام محجوبی، زندانی سیاسی، در پی انتقال به بیمارستان روانپزشکی تاکید کرده انتقال شهروندان از سوی دستگاه امنیتی به بیمارستان‌های روانی مصداق شدیدترین شکنجه هاست. این موضوع واکنش‌های جهانی زیادی هم داشته. سازمان عفو بین‌الملل با درخواست آزادی این دانشجو این حرکت رو نمادی از اعتراضات گسترده زنان ایران علیه محدودیت‌ها خونده. دقایق پیش هم سخنگوی دبیرکل سازمان ملل گزارش‌های مربوط به دستگیری دانشجوی دانشگاه علوم و تحقیقات رو بسیار نگران کننده خونده. همکارم مریم رحمتی از نیویورک به ما پیوسته با تازه‌ترین‌ها در مورد واکنش‌های جهانی به این حرکت. مریم. فرداد، واکنش‌ها به اعتراض شجاعانه دختر دانشجوی دانشگاه آزاد خیلی گسترده بوده. دانشجوی دختری که از روز گذشته شبکه‌های اجتماعی و تیترهای خبری رو تسخیر کرده، اما هنوز اسمش قطعی مشخص نشده، ولی بعضی از رسانه‌ها ازش با نام آهو دریایی یاد کردن. دقایقی قبل، همونطور که تو اشاره کردی، سخنگوی دبیرکل سازمان ملل در واکنش به این اعتراض و دستگیری این دانشجو به من گفت که ویدیوها و گزارش‌ها درباره نحوه دستگیری این دختر جوان واقعا ناراحت کننده است. استفان دوجاری گفت مهمه که مقامات جمهوری اسلامی ایران بگن الان این دختر کجاست. سخنگوی دبیرکل تایید کرد که سازمان ملل از طریق شورای حقوق بشر دارن تلاش میکنن که اطلاعات بیشتری درباره اینکه دقیقاً چه اتفاقی افتاده رو جمع آوری بکنن. استفان دوجاری افزود که هم کمیساریای عالی حقوق بشر و هم دبیرکل سازمان ملل در آخرین گزارششون در مورد وضعیت حقوق بشر به مجمع عمومی بارها از جمهوری اسلامی خواستن که همه انواع تبعیض و خشونت علیه زنان رو کنار بذاره و هر کسی، به ویژه زنان یا دخترانی که فقط برای ابراز عقیدهشون بازداشت شدن، رو باید سریع آزاد بکنن. رسانه‌های آمریکایی هم فرداد گسترده خبر اعتراض این دختر رو پوشش دادن و به نحوه دستگیری
دستگیریش مخصوصاً پرداختن، به اینکه چطور این دانشجو با خشونت دستگیر شده و هنوز وضعیتش نامعلومه و اینکه رسانه‌های آمریکایی نوشتن که این دانشجو در اعتراض به قوانین سختگیرانه حجاب و پس از آزار و اذیت توسط اعضای نیروی بسیج لباساشو در محوطه دانشگاه در آورده هستند و بعد توسط نیروهای امنیتی بازداشت و به مرکز روانپزشکی منتقل شده. ABC نیوز با اشاره به این اعتراض اون رو نشانه ای از نارضایتی فزاینده در میان زنان ایرانی نسبت به محدودیت‌های اجتماعی عنوان کرده و CNN هم در گزارشی به نحوه دستگیری این دانشجوی دختر پرداخته و با تاکید بر واکنش‌های بین‌المللی دوباره به درخواست عفو بین‌الملل اشاره میکنه برای آزادی فوری این دانشجو و همچنین تحلیلگران هم در فضای مجازی و همچنین در رسانه‌ها در این مورد واکنش نشون دادن و گفتن معتقدن که این اقدام نمادی از اعتراضات گسترده زنان ایران علیه حجاب اجباری و محدودیت‌های اجتماعی است که جمهوری اسلامی علیهشون وضع کرده و اشاره می‌کنن به اینکه پس از مرگ مهسا امینی در سال 2022 موجی از اعتراضات در ایران شکل گرفته که این اعتراضات هنوز ادامه داره. به نحوه‌های مختلف مردم و مخصوصاً در زنان دارن واکنش نشون میدن، اعتراض میکنن. خیلی ها هم بر این باور هستن که چنین اقداماتی میتونه فشار بین‌المللی رو بر روی دولت جمهوری اسلامی افزایش بده و منجر بشه به تغییرات اجتماعی در ایران. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی در مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. همزمان بعضی فعالان کنشگران رسانه‌های فارسی زبان در خارج از ایران رو متهم به سانسور بدن این معترض کردند و این اقدام رو نقض اخلاق حرفه‌ای نامیدن. بعضی خطاب به این رسانه‌ها گفتن چرا بدن زنی که با اختیار خودش به عنوان اعتراض استفاده شده رو پوشاندن، در حالی که ده‌ها عکس از زنان با بیکینی منتشر می‌کنن. اونها پرسیدن فضای دانشگاه حریم خصوصی نیست و سانسور بدن دانشجوی معترض در حالی که میلیون‌ها بار ویدئوی او در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده به نفع چه کسی؟ بهروز تورانی روزنامه‌نگار و نویسنده در حوزه رسانه از ردینگ با ما. آقای تورانی، خب واکنش‌های خیلی زیادی داشت سانسور یا محو کردن تصویر این خانم معترض در ایران. بعضی رسانه‌ها صورتش رو، بعضی رسانه‌های دیگه تمام بدنش رو محو کردن. البته الان اگر نگاه بکنید تقریبا تمام رسانه‌های جریان اصلی فارسی زبان از BBC فارسی بگیرید تا همینجا در ایران اینترنشنال تصویر رو دارن به صورت کامل نشون میدن. چه بوده به نظرتون منطق پشت سر محو تصویر او؟ فکر میکنم برای ساعات کوتاهی شاید 2 تا ملاحظه داشتند این رسانه ها. یکی این بود که فکر میکردن شاید این خانم نمیخواسته که تصویرش دیده بشه، همچنان که تا اون موقع اسمش رو هم نمیدونستند. و ملاحظه دوم یک ملاحظه حقوقی بوده که فکر میکردن شاید این کار از نظر حقوقی درست نیست، که البته تصور اشتباهی بود. این خانم اون موقعی که شما به تصاویرش نگاه میکنید میبینید با آرامش کامل، با قیافه خیلی مصمم و خیلی راحت در اونجا در محیط دانشگاه داره قدم میزنه که دیگران هم به نوعی با او همداستان هستند. یعنی همه نه به اندازه او، ممکن است به اندازه این خانم شجاعت از خودشون نشون ندادند، ولی طوری که رفتار میکنند، یعنی با عادی پنداشتن آنچه که داره اتفاق میفته و هیچ جور چیز بدی در این به اصطلاح تصویر ایشون، در این آنچه که ایشون داره نشون میده نمیبینن. در ضمن خود این خانم داره به یک چیزی که همین کنشگران میگن یک اکت سیاسی، داره یک اقدام سیاسی داره میکنه. ولی تو اون ساعت اولیه، حالا اگر به قول غربی بخوام دیول ادوکیت بکنم، در اون ساعت اولیه فکر نمی‌کنی شاید رسانه ها نمیدونستن واقعا کم و کیف این حضور و چطور هست و شاید برای این محافظه کاری به خرج دادن؟ این کاملا درسته. احتمالاً در عرض چند ساعت اینها تونستن که با دانشجویان و با استادان دانشگاه آزاد و همینطور با خبرنگاران در تهران صحبت بکنن و اطلاعات دقیق تری به دست بیارن، چون به هر حال اون روایتی که
حکومت بیرون داد اون روایت هرگز پذیرفته نشد و اصولا هم هیچ رسانه‌های داخل هم چنین روایت‌هایی رو نمیپذیرند که حالا یک بیمار بوده، نمیدونم اشتباه شده چه شده. کاملا آشکاره که اقدامی که صورت گرفته حاصل افراط و اصرار بر افراط ورزیدن در اعمال یک نوعی از حجاب هست که در ایران بهش میگن حجاب اسلامی، ولی خب ایران که تنها کشور اسلامی جهان نیست. در اطراف ایران و در خیلی در دوردست‌ها از عربستان تا برزیل مسلمان ها هستند و اکثریت دارن در اون کشورها. چنین چیزی نمیبینید، هر کس هر جوری که میخواد لباس میپوشه. ولی اینی که بیان مجبور بکنن بگن حالا یا چرا روسری نداری، چرا مقنعه نداری، و اگر روسری داری روسری کافی نیست باید مقنعه داشته باشی. خب این بچه ها که اینا که راهبه نیستن، اینا میخوان برن دانشگاه درس بخونن و بعد اینها دسترسی دارن به تصاویر دانشجویان دیگر در عربستان، در مصر، در امارات متحده عربی، در کویت، در لبنان و در فلسطین، در این جاهایی که خیلی سنگشون رو جمهوری اسلامی به سینه میزنه. خب اونجاها خانم‌ها آزادن اونطور که دلشون میخواد لباس بپوشن و اکثریت به طور آزادانه و به سبک نسبتاً اون چیزی که استاندارد هست در تمام جهان اونطور لباس میپوشن. یک عده هم البته لباس پوشیده تری میپوشن، عده خیلی کمتری هم لباس ممکنه روسری های به سبک خاص بزنن. ولی مقنعه واقعا جز نمیدونم بعضی کارکنان بیمارستان ها که باید کاملا مواظب باشن موشون جای نریزه، یا در کلیساها راهبه ها، من جای دیگری ندیدم که اجبار باشه، اونم در جوامع اسلامی که مقنعه داشته باشید. در تواریخ اسلامی هم ما چیز درباره مقنعه اجباری نمیبینیم. آنچه که میگویند واقعا متفاوته با اینی که میبینیم. این افراط من فکر میکنم در وهله اول به خود حکومت صدمه میزنه و اعتماد بین مردم و حکومت رو همطور سایش میده و کم میکنه تا جایی که کم و بیش دیگه هیچ باورپذیری نسبت به روایت حکومت وجود نداره. هر چیزی میگن در هر موردی، مخصوصا در این موارد، خب اصلا از اول بنا رو بر این میذاره بیننده شنونده که این درست نیست. رفتار رسانه ها به نظر من کاملا حرفه‌ای بوده. یعنی ممکن است که بشه بهشون ایراد گرفت که چرا از دقیقه اول به این نتیجه نرسیدن که چطور باید نشون بدن، یا فکر نکردن که یه بخشش زیر همین فشارهای افکار عمومی به خصوص در رسانه‌های اجتماعی بوده. یعنی اگر اینقدر اعتراض نمیشد فکر میکنید همه باز هم منتشر میکردن؟ من فکر میکنم منتشر میکردن، برای که تعداد کسانی که در رسانه‌های اجتماعی رو میبینن میلیونی است، یکی دوتا نیست. و همینطور در هر دقیقه هم داره منتشر میشه، پخش میشه. رسانه‌های غیر فارسی در خارج از ایران خب دارن این رو نشون میدن و دارن کامل نشون میدن. یعنی یه بحث سردبیری باشه حالا در این مورد خاص به نظر میرسه که همه به این اجماع رسیدن که پخش تصویر کامل او اقدام درستی است. ولی یادتون هست مثلا در جریان اعتراضات بعضی از رسانه‌ها تصویر رو به صورت کامل پخش میکردن، بعضی ها نمیکردن، به این نگرانی که انتشار تصویر اونها در رسانه‌های فارسی زبان، حالا حتی اگر در شبکه‌های اجتماعی هم باشه، این خطر رو ممکنه برای معترضان در ایران ایجاد بکنه که شناسایی بشن، باشون برخورد بشه. واقعا یه دیلمای بسیار دشواری هست. نه از یک طرف بالاخره طرف این شجاعت رو به خرج داده، رفته در یک کشور بسیار استبدادگر اعتراضش رو داره نشون میده، از طرف دیگه شما که در خارج نشستید نمیدونید که چطور باید مسئولانه برخورد بکنید. البته مسئولانه برخورد کردن موقعی است که مردم هستند، تظاهرات در جریان، اعتراض فعالانه گروه‌ها و جمعیت‌ها و که تا حدی هم خشونت آمیز هست در جریان. اونجا طبیعی است که چهره افراد پوشانده بشه، برای که حتی در همون صحنه و البته بعداً نفر به نفر، خانه به خانه دنبال اینها میگردند و میخوان اینها رو پیدا کنن. اونجا منطق محو کردن چهره اشخاص معنی داره. ولی اینجا موقعی که خود این خانم خودش دلش میخواد و همه همکلاسانش دور برش هستن و در واقع به نوعی دارن با سکوت خودشون و با نگاه احترام آمیز خودشون به او دارن با او همراهی میکنن، خب اینجا اون منطق موجود نیست. چقدر فکر میکنید که اصلا پوشش اتفاقات این چنینی
یک مقدار همونقدر که در داخل جامعه ایران ممکنه شوکه کننده باشه، برای رسانه ها هم تا اندازه شوکه کننده است. برای اینکه این کنشگری که در ایران داریم می‌بینیم، خب انصافا شما مثلا 10 سال پیش 15 سال پیش همچین چیزی رو نمی‌دیدید. چقدر فکر می‌کنید که کنشگران داخل ایران به خصوص زنان خیلی جلو زدن شاید حتی از رسانه ها و حاکمان و دیگران، و برای همینه که همه رو متعجب میکنن؟ کاملا درسته و البته در 3-4 سال گذشته، یعنی از سال 96 به بعد، قدم به قدم خانم ها جلو رفتن و این جلو رفتنشون رو میبینیم. یعنی این حرکتی که دیده شد در دانشگاه آزاد در واقع یک قدم جدیدی است در اون حرکتی که مرحله قبلیش معروف بود به دختران خیابان انقلاب، یعنی روسریشون رو میگرفتن، سر چوب میکردن و روی جعبه های تقسیم الکتریسیته در خیابان‌های تهران می ایستادند. این مرحله تازه است در اون. من موقعی که فشارها ادامه پیدا بکنه، ببینید یک ضعف این حکومت این است که هنوز جوانها رو، زنها رو، دانشجوها رو، اینها رو اصلا درک نکرده، حتی که بخواد بره به سمت اینی که به خواسته های اینها توجه بکنه. نمیدونن، نمیشناسن. جوان، دختر یا پسر، گفت پریرو تاب مستوری ندارد، در اربندیز روزن سر برآرد. در این سن همه میخوان به نوعی خودشون رو نشون بدن. ما حتی در خانواده مراجع داریم که دخترانشون، نوه هاشون خب خیلی آزادانه تر از آنچه که پدر بزرگهاشون میخواستند دارن رفتار میکنن. این رو باید درک بکنن، زمانه رو درک بکنن و به خصوص در شرایطی مثل الان که نیازمند همراهی مردم هستند، باید با اینجا در برابر مردم کوتاه بیان. کافی نیست که در برابر دیگران، در برابر قدرت‌های بزرگ کوتاه بیان، اونجا رو مردم هم بهش اخم میکنن، ولی در برابر مردم باید قدرت‌ها، حکومت‌ها کرنش بکنند، خواسته های طبیعی اونها رو در نظر بگیرن و بهشون احترام بگذارن. و علاوه بر این در دانشگاه‌های ایران بیش از 60 چند درصد خانم‌ها هستند، یعنی تعداد خانم‌ها بیشتره. باید به خواسته های اینها توجه بشه. این که همه چیز رو بخوایم به زور به اینها بگیم اینطور لباس بپوشید، اینطور برید، اینطور بیایید، خب یک جایی این همه فشار بیرون خواهد زد و این یکی از اون مواردی بود که بیرون زد و بعید است که آخرین مورد هم باشه. ممنونم از شما. بهروز تورانی، روزنامه‌نگار و نویسنده در حوزه رسانه از ریدینگ بریتانیا. خب در ساعت پایانی باقی مانده تا روز انتخابات در آمریکا، نامزدهای ریاست جمهوری همچنان بر ایالت‌های کلیدی تمرکز دارن. کامالا هریس تمام برنامه‌های امروزش رو در ایالت پنسیلوانیا برگزار میکنه. همین دقایق پیش هم یکی دیگر از کارزارهاش در همین ایالت به پایان رسید، اما دونالد ترامپ به 3 ایالت کارولینای شمالی، پنسیلوانیا و میشیگان سفر میکنه. بر اساس تازه ترین آمار منتشر شده تا به حال بیش از 78 میلیون نفر در این انتخابات رأی زود هنگام دادن. خبرنگار ما اردوان روزبه در دیترویت ایالت میشیگان و عارف یعقوبی در فیلادلفیا ایالت پنسیلوانیا با ما هستن. با عارف شروع میکنم. پنسیلوانیا، عارف، شاید بشه گفت که واقعا کلیدی ترین ایالت کلیدی در انتخاباتی است که تا چند ساعت دیگه شروع خواهد شد. سخت اگر هیچ کدام از نامزدها بدون پنسیلوانیا بخوان وارد کاخ سفید بشن. همینطور از فرداد، به همین دلیل شماری از مردم و همینطور روزنامه‌های آمریکایی از جمله نیویورک تایمز گفته که ایالات متحده پنسیلوانیا، به تعبیر دیگر فردا در روز انتخابات، ایالت پنسیلوانیا ممکن است حرف آخر را بزنه. در میان 7 ایالت کلیدی آمریکا، پنسیلوانیا بیشترین آرای الکترال را دارد، 19 رأی که میتونه سرنوشت ساز باشه. هنوز آمارهایی که منتشر شده از جمله وبسایت 538 و همینطور روزنامه نیویورک تایمز حاکی از رقابت تنگاتنگ میان کامالا هریس و دونالد ترامپ است. اینجا البته در برخی مناطق پنسیلوانیا آقای ترامپ اندکی جلوتر هست، اما این میتونه تغییر کنه. به همین دلیل امروز هر دو نامزد، هم خانم هریس و هم دونالد ترامپ، متمرکز است به ایالت پنسیلوانیا تا در دقایق آخر هم مردم را متقاعد کنه هر کدامش که به اونها رأی بدن، به دلیل اینکه پنسیلوانیا رأی دهندگان مستقل هم زیاد دارن، کسانی که ممکن است حتی تا ساعات آخر تصمیم نهایی را نگرفته باشند. بعد از ظهر امروز قرار است آقای ترامپ و خانم هریس در پیتسبرگ در ایالت
پنسیلوانیا کمپین‌های انتخاباتی داشته باشه و برای ایجاد شور و هیجان در میان مردم شماری از ستاره‌های موسیقی آمریکا هم اینجا خواهند بود، از جمله لیدی گاگا و کیتی پری که به حمایت از خانم هریس کمپین خواهد کرد. البته اینجا وقتی ما با مردم صحبت می‌کردیم از صبح تا به حال هم دقیقاً نشان دهنده این بود که چقدر در واقع مردم تقسیم شدن مساویانه، حامیان ترامپ و همینطور حامیان کامالا هریس. من به شماری از شهروندان آمریکایی اینجا در فیلادلفیا صحبت کردم و خوب است بریم به صحبت‌های اونها گوش بدیم که هر کدام دغدغه‌ها و استدلال‌های خودشان برای حمایت از نامزد مورد نظرشان داره. I was digging into detail with Kamala's plan recently with the last interview she had and also من جزئیات برنامه کامالا رو در آخرین مصاحبه‌ای که داشت بررسی کردم. همینطور به برنامه ترامپ هم نگاه کردم. از نظر برنامه مالیاتی هر دو کار درست رو دارن انجام میدن. من نسبت به کسی تعصب ندارم. احساس میکنم که ترامپ و کامالا هر دو دقیقاً یه ایده دارن. اما به خاطر انتخاب بین بد و بدتر قصد دارم به کامالا رأی بدم. تمرکز من الان کامالاست. او یه زنه، بنابراین فکر میکنم داشتن یه زن به عنوان رئیس جمهور عالی میشه. من با نگاهی به سمت جلو و آینده مشتاقانه منتظر رئیس جمهور شدن کامالام. فکر میکنم این یه شانس عالی برای یه زن سیاه‌پوسته که رئیس جمهور بشه. به نظر من کامالا هریس تک‌بعدیه، تصمیماتش رو یهویی تغییر میده، هم لاف میزنه هم از لاف زدن بدش میاد، همزمان هم با سقط جنین موافقه هم ازش متنفره. فقط آدمایی به کامالا هریس رأی میدن که از دونالد ترامپ متنفرن. من شخصا فکر میکنم که ترامپ بهترین گزینه است. به نظر من هریس کاملا فاقد صلاحیته. به نظر من اون آدمیه که فقط چیزی رو میگه که فکر میکنه مردم میخوان بشنون، اما من قبولش ندارم. من هیچ چیزی که اون میگه رو باور نمیکنم. اون صادق نیست. عارف، همچنان که با تو داریم صحبت میکنیم تصاویر زنده دوباره از کارزار آقای ترامپ در ایالت پنسیلوانیا رو هم داریم. یک نکته که برای من در پنسیلوانیا به خصوص جلب توجه کردیم بود که با اینکه رئیس جمهوری آمریکا آقای بایدن خیلی نفوذ داره در این ایالت، به نظر نمیرسه که کارزار خانم هریس خیلی سرمایه‌ای روی او گذاشته باشه و درخواست کرده باشن که در این دقایق آخر رئیس جمهوری به کمکشون بیاد در این ایالت. همینطور است. خب انتظارها این بود که پنسیلوانیا مثلا بیشتر از خانم هریس حمایت کنه به دلیل اینکه جو بایدن رئیس جمهور فعلی ایالات متحده آمریکا است، همینجاست، از ایالت پنسیلوانیا هست و والی یا فرماندار پنسیلوانیا هم از حزب دموکرات هست. اما نشانه ها حاکی است که اینجا ظاهرا آقای بایدن محبوبیت چندانی ندارد. در روزهای اخیر هم ما دیدیم که در کمپین های انتخاباتی خانم هریس آقای بایدن زیاد ظاهر نشد. حتی در واشنگتن دی سی در چند قدمی کاخ سفید هم آقای بایدن حضور نداشت در کنار خانم هریس. این نشان میده و تحلیل های رسانه‌ای هم حاکی است که آقای بایدن به خاطر که محبوبیت چندانی نداره سعی میکنه که در حاشیه باشه یا خانم هریس تلاش میکنه خودش رو از او جدا کنه. ایالت پنسیلوانیا خیلی کلیدی است. جمهوری خواهان انتظار دارند که این ایالت رو ببرند، اما پیش بینی ها خب در این شرایط حساس در یک رقابت بسیار نزدیک و شانه به شانه طبعا کار بسیار دشواری است. اما انتخابات های قبلی هم میتونه چیزهایی به ما بگه. در سال 2016 که رقابت انتخاباتی میان آقای ترامپ و خانم هیلاری کلینتون بود، ایالت پنسیلوانیا را آقای ترامپ برد و در سال 2020 آقای بایدن برد، اما با تفاوت خیلی اندک. مثلا 85,000 رای آقای بایدن بیشتر داشت. رای اندک از نظر تعداد، اما تأثیر فوق‌العاده. حالا هم دیده میشه که هر دو نامزد تا آخرین لحظات تلاش میکنه ذهنیت مردم را تغییر بده، اما نگرانی های اینجا که مردم دارن خیلی خیلی زیاد هست. ما با مردم صحبت میکردیم، خصوصا با کسایی که مثلا لاتین تبارهایی که در اینجا حدوداً 1 میلیون نفر هستند در پنسیلوانیا و 500,000 نفرشان هم واجد شرایط رای هستند. اونها مثلا از سیاست‌های آقای بایدن و از خانم هریس در این 4 سال زیاد راضی نبودند. گفته میشه که رای اونها هم سرنوشت ساز است، اما حاشیه‌هایی که ایجاد شد در روزهای اخیر، مثلا طنز پرداز یا کمدین هوادار آقای ترامپ وقت پورتوریکو رو گفت که در واقع جزیره شناور از زباله، این هم تأثیر گذاشت روی رای دهندگان لاتین تبارها. این وضعیت و شرایط خیلی خیلی رقابت‌ها رو اینجا رو تنگاتنگ، حساس و هیجان انگیز کرده.
حین صحبتات وقتی داشتیم تصاویر زنده پنسیلوانیا رو پخش می‌کردم، اتفاقا خانم الی کوهانیم رو دیدم، یکی از چهره‌های شناخته شده یهودی ایرانی تبار که در همین کارزار آقای ترامپ بود. اگر شاید بتونیم دوباره تصویرش رو پخش خواهیم کرد. همونطور که گفتم در ایالت میشیگان، یکی دیگر از اون ایالت کلیدی، هم خبرنگار دیگر ما اردوان روزبه به ما پیوسته. اردوان، میدونم میشیگان هم بسیار کلیدی هست، شاید یکی از اون معدود ایالت‌هایی که در فاصله همون خطای نظرسنجی ها خانم هریس تا اندازه جلو هست و رأی مسلمانان به خصوص در این ایالت میتونه سرنوشت انتخابات رو به کلی تغییر بده. فرداد، میشیگان هم یکی از همون ایالت‌های بسیار کلیدی یا محل نبرد هستش. این ایالت به خاطر تنوعی که درش وجود داره و شکلی که در آرا وجود داره، همیشه این ایالت رو یکی از ایالت‌های حساس در انتخابات ایالات متحده کرده. در سال 2016 با یک اختلاف بسیار ناچیز هیلاری کلینتون در این ایالت به دونالد ترامپ باخت و در سال 2020 با یک اختلاف بسیار ناچیز دونالد ترامپ بازی رو به بایدن باخت. حالا برای همه اینجا خیلی مهمه به دلیل اینکه شما با تنوعی از افراد به لحاظ زاویه اجتماعی اعتقادی روبرو هستید که هر کدوم از اینا به تنهایی مؤثر هستند. به همین دلیل دیروز کامالا هریس بعد از دیدارش در لنزینگ با دانشجویان که قشری بود که مطمئن بود بهش رأی خواهند داد، در اونجا تجمعی رو برگزار کرد که من هم اونجا بودم. شاید میتونم بگم به نزدیک 30,000 نفر در برنامه اون در لنزینگ شرکت کرده بودن. یک راست به سراغ مسلمان‌های عرب تبار رفت و در شهری که مسلمانان عرب تبار اونجا هستن، یعنی دیربورن، با اونها ملاقات کرد. هریس بعد از اون تاکید کرد که به محض اینکه رئیس جمهور بشه مسئله غزه رو با تمام توانش سعی میکنه حل بکنه. این مشخصا نشون میده که تلاش داره میکنه آرایی که پیش از این پیش بینی میشد از بین مسلمان‌های عرب تبار داره از دست میده. به خاطر اون عکس العمل آمریکا و دولت بایدن در قبال مسئله غزه تلاش داره میکنه حفظ بکنه. البته این فقط یک طرف داستانه. نکته پنهانی هم وجود داره. مسلمانان در این منطقه به هر حال چندان نگاهی و رویکردی مثلا دموکرات ندارن و گرایشاتشون خیلی کمتره، اما به هر حال به خاطر فضاهایی که دموکرات‌ها پیش می آوردن و ایجاد می‌کردن به طور کلی نزدیکتر بودن و حالا این اون لبه خطرناک و تاریک داستانه. با اینکه اندکی هریس جلوتر هستش در میشیگان، اما هیچ کی باور نداره که نظرسنجی‌ها میتونه نشانه درست و اطلاعات درستی رو بده. پیش از این هم گالوپ تاکید کرده بود پالسا انقدر متناقضه در تمام این نظرسنجی‌ها که هر قضاوتی راجع به اونها کار سخت میکنه. اما ترامپ بعد از اون دور بلندی که امروز در مناطق مختلف در کارولینای شمالی، در پنسیلوانیا داره میزنه، اینجا میاد به شهر گراند رپیدز، بزرگترین دومین شهر میشیگان. اما گراند رپیدز چرا اینقدر مهمه؟ به این دلیل که جمعیت این شهر اینقدر غالب هستش و تعداد آرایشون اینقدر زیاد هست که اگر شما گراند رپیدز رو برای خودتون بگیرین، مثل این میمونه که تمام منطقه شمال میشیگان رو مال خود کردید. به خاطر اینکه در مناطق شمالی، مناطق روستایی جمعیت پراکنده هستن و هر چه تعدادی که شما جمع میکنید باید انرژی بیشتری بذارید سر اینکه بخواید این آرا رو برای خودتون نگه دارید. اما در گراند رپیدز شما میتونید قاعدتاً خیلی سریعتر به یک نتیجه برسید. ترامپ اینجا میمونه برای اینکه با گروه‌های مختلف اجتماعی صحبت کنه. یادمون باشه امروز برای اولین بار ترامپ در ارتباط با مسئله مکزیک هم عکس العمل نشون داده. در کارولینای شمالی گفته که 25% مالیات خواهد بست به کالاهای مکزیکی اگر انتخاب بشه، اگر مسئله ورود غیرقانونی رو کسی حل نکنه. این عکس العمل خیلی تندی محسوب میشه. پیش از این البته در ارتباط با چین گفته بود، ولی الان یه نکته خیلی مهمه که میتونه تعیین کننده و سرنوشت‌ساز باشه. به هر حال امشب اینجا او با گروه‌های مختلف اجتماعی صحبت خواهد کرد، در ارتباط با خدمات تامین اجتماعی صحبت میکنه تا بتونه بیشترین آرا رو در اینجا جمع کنه و اینجا بمونه تا نتیجه رأی گیری. ممنونم از تو اردوان روزبه در دیترویت و همکار دیگرم عارف یعقوبی در فیلادلفیا ایالت پنسیلوانیا و ممنونم از شما که همراه ما بودید. فردا برنامه 24 رو نخواهیم داشت، اما پوشش ویژه انتخابات ریاست جمهوری آمریکا رو از 2 بامداد به وقت تهران در چهارشنبه از دست ندید. برنامه رو با همین تصاویر زنده تمام می‌کنیم.